میگم باقی طرف و صد الان میگم Iran Discovery. از بابت شما از مقدار چرا خودم موافقم خاطر میگم باقی طرف و صد الان بعد قیمت چند بپخشش Iran Discovery. من شیرینی رو بهتون گفتم با هم نه راننده نبودیم من با برگشتم بهت گفتم حالا
Iran Discovery. از منابع بکنم حالا شوق مبدع باید ببرید بذار این نام از شوق هیدری بعد از Iran Discovery. که 4 تا بذارم اینجا بود اول دیگه اون هرچی میگفتی میآورد Orang tu malah tu mandi tak
فارش نمیخوره من سوسیس میخورم. من رول ژامبون فکر کنم Iran discovery. اینم گوشت اگه فرشته سامون گوشت کرده با هم از این میخواد. ولی اون فکر نکنم داشته باشه میگه اون هرچی میخواد. دو تا هست. دو تا گنده از این کار از این از این بگیرش
Iran discovery. چرا حراج کردیم بیا داخل بفرمایید مشتریان عزیز بفرمایید آقای نفهمه دستم گرفتم آقای نفهمه اصلا باید بیای از هر کدوم یک Thank you.